روایت داره حضرت باقر صلوات الله علیه فرمودن رحم الله الاخوات من اهل الجنه. امام معصوم فرمودن خدا رحمت کنه خواهرهایی که اهل بهشت هستن. کی بودن اون خواهرها؟ تو روایت داره اینا 7 تا بودن. یکیشون اسماء بنت عمیس، یکیشون خواهر اسماء که اسمش سلما بنت عمیسه و 5 تا دیگه. خب اسماء بنت عمیس این نه زن امام معصوم، نه مادر امام بود، نه دختر امام بود، خواهرش هم همینجور. خب این اسماء خونه های مختلف گذروند، چطور به این مقام رسید که امام معصوم حضرت باقر میفرمان خدا رحمت کنه این 7 تا را 8م ذکر نکردن براش؟ نه اینکه نیست 8م. شما نمیتونی 8م بشی؟ خانم مؤمنه، خانم متدینه، خانم که نماز روزه میخونید،